من علی پناهی هستم، با اسم به اصطلاح هنری علیفی فعالیت میکنم. کامپیوتر آرتیستم و اصولاً هر کاری که انجام میدم و تولیداتی که دارم کامپیوتر توش نقش مهمی داره. کدینگ و در حقیقت اتصال دیتا و تبدیل کردن دیتا و اطلاعات به همدیگه از مدیوم صدا به تصویر یا تصویر به تعامل مخاطب با در حقیقت کد برنامه نویسی شده و اصولا توی این حوزه حدود 1 دهه است که دارم فعالیت میکنم. پروژه کال یا ضد فرش پروژه تحقیقی فرهنگ هنری بود که حدود 2-3 سال پیش شروع کردم بر اساس طرح‌های فرش و کل ایده فرشی که خب جلوی چشم ما بود و همیشه حضور داشت، ولی اونقدر که باید شاید به دیتیل ها و به کل کانسپت فرش درست نگاه نمی‌شد و از اونجایی که ما کلا تو فرهنگمون و طراحی ها و مدیوم‌های طراحی که داریم خیلی همه چی آغشته به رنگه، باعث می‌شد که پترنا اونجوری که باید و شاید دیده نشن یا بهشون اهمیت داده نشه. برای همین رفتم سراغ تولید یک فرشی که با مدیوم فرش خیلی تفاوت داشت و همه چیش برعکس ایده های فرش سنتی بود که ما داشتیم و رنگ نداشت و فقط سیاه‌سفید و پترن بود. برای همین به فکرم رسید که یه پچی رو در حقیقت برنامه نویسی کنم که بتونه فرش تولید بکنه برخلاف شرایطی که فرش سنتی داشته، خیلی راحت بتونه تولید شه، خیلی میرا باشه و زود از بین بره و شامل چندین و چند تا طرح باشه، فقط یک طرح خاص نباشه. و این پروژه شکل گرفت که بر اساس نوری که تابیده میشه در حقیقت به دست مخاطب میتونه تعامل کنه باهاش و شروع کنه به تولید کردن پترن هایی که وقتی تو حالت تقارن و قرینگی قرار میگیرن باز تولید همون ایده فرش باشه، ولی خب با پترن های و طرح‌های خیلی متفاوت‌تر و خیلی زیادتر. فعالیتی که من تحت عنوان کامپیوتر آرتیست میکنم خب تو عصر الان به همه چیز مرتبط میشه. حالا آره یه تایمای واقعا به عنوان پروداکت ممکنه خروجی کارم باشه، یک تایمی چیدمان باشه یا اجراهای صدا تصویر باشه یا اصلا صرفا ویدیو آرت یا یه آرت ورکی که اصلا تحت وب و آنلاین داره تولید میشه و پیش میره. اتفاقی که تو مدیوم و کارم هست اینه که معمولاً همه چیز زنده است و به صورت لایو و جنریتیو یا به اصطلاح مولد یا زایا داره شکل میگیره، ولی طرز فکر و کانسپت اصلیه همیشه یکی بوده، یعنی استفاده از موتیف های خب به اصطلاح سنتی و قدیمی ایرانی. چون من اصولاً خیلی تحت تأثیر جامعه‌ای که توش زندگی کردم و بزرگ شدم نبودم، ولی همیشه سعی کردم ازش الهام بگیرم و برام الهام بخش باشه و یک چیزای جدیدی رو با یه نگرش جدیدی تولید کنم و خروجی بدم. برای همین خیلی مرزبندی ندیدم برای مدیومایی که کار کردم، ولی از لحاظ کانسپتی بله همه کارها و پروژه ها همین طرز نگرش در حقیقت اعتبار گرفتن از گذشته و تولید یک چیز آینده نگر یا فیوچریستیکه که داره ارزش خودش از گذشته وام میگیره، ولی در این حال داره یک یوتوپیای خیلی های کنتراست سیاه‌سفید آینده نگرانه ای رو تولید میکنه که همه اینا کنار هم معنی پیدا میکنن. ولی هیچ وقت مثلا یک مدیوم خاص صرفا صدا یا تصویر رو دنبال نکردم، چون از نظر من همه اینا تو دنیای کامپیوتر توی همدیگه ادغام شده بوده و با همدیگه میتونسته معنی پیدا کنه.
من فکر کنم یه مرز خیلی باریکی هست بین کارهایی که حالا تعاملی ان یا پاسخگوان، یعنی اینتراکتیون یا صرفا ریاکتیون. اکثر کارهایی که ما دیدیم فقط یک ورودی رو میگرفته و یک خروجی رو میداده. کار تعاملی از نظر من کاریه که کلاً با مخاطب تمام میشه و بسته میشه. برای همین اکثر کارهایی که من کردم مخاطب و اصولاً آدم‌ها به عنوان اصلی ترین المانی که توی فضا یا چیدمان یا حالا پرفورمنس بودن جزء متریال کار بودن و واقعا با حضور مخاطب بوده که این اتفاق تموم می شده. همیشه خیلی دوست داشتم از فضای گالری فاصله بگیرم و توی جامعه بیشتر باشم و بتونم مثلا خروجی کار رو توی در دسترس جامعه مثلا بزرگتری قرار بدم که بتونن اونا هم با خلاقیت خودشون از اون کار استفاده کنن و یه کار جدیدی رو تولید کنن. یادم اولین چیدمانی که داشتم سال 2013 همین بود. در حقیقت یک دوربینی بود که اون موقع حالا خیلی اینستاگرام و سوشال مدیا و این اتفاقا نبود، ولی اون موقع هنوز گوشی‌ها بود که دوربین داشت و آدم‌ها شروع می‌کردن فیلم برداری کردن از کاره و ویدیو آرت خودشون رو درست کردن از اون چیدمانه. و از همون کار اولم این به عنوان قانون وجود داشتش که با حضور آدم‌ها و مخاطب در حقیقت کار تموم شد. توی اکثر چیدمان‌های تعاملی هم همین بوده، یعنی حالا یا به خودنگاری میرسیده مخاطب یا اینکه یه چیزی رو ریکورد میکرده و ضبط میکرده برای یک پروژه دیگهش. و اتفاقی هم که الان تو این 100 تا در حقیقت تیکه خروجی گرفته شد روی پارچه حریر داره اتفاق میفته، از همین ایده نشأت میگیره که طراحا یا هنرمندا بتونن با این مثلا 100 تا یونیک پیسی که در اختیارشون هست و طرحهایی که خاص خودشون هستن، هر کدوم از این طرحها بتونن خلاقیتی رو انجام بدن و یا به عنوان متریال توی کارشون استفاده کنن. داستان به این صورت میشه که یک اتفاق بر اساس یک اتفاق تصادفی یک طرحی تولید میشه، جنریت میشه در حقیقت تو کامپیوتر، ضبط میشه و بعد برمیگرده به مدیوم فیزیکی و پرینت میشه و دوباره یه آدمایی شروع میکنن این چرخه در حقیقت خلاقیت و یک جورهای مثلا اوپن سورس بودن این ایده استفاده از دیتاهای تبدیل شده رو منجر به کار بکنن، کار شخصی بکنن برای خودشون.